چه خبر؟ تا حالا شده به این فکر کنی که اتچمنت های من دیگه کلن کار نمیکنه، دیگه فقط آهسته شدن، همش دمیج میدن. خب نگران نباش، امروز اومدم مشکل حل کنم با یه چند تا نکته کنکوری راجع به اسنایپ ها و البته اتچمنت های نسبتا خوب که نمیدونم، شاید واسه بعضی خوب عمل کنه، شاید واسه بعضی هم بد عمل کنه. و همین دیگه، کمتر زر بزنم بریم سریع سراغ ویدیو. نکته های کنکوری اول میگم، بعد از اون شروع میکنم به اینکه اتچمنت ها رو بدم و یه توضیح هم راجع به اسنایپ بدم. خیلی خوب، بریم یه چند تا نکته کنکوری راجع به اسنایپ بگیم. اول از این که اگه میخواین اسنایپ بزنین حتما اسولت نایف بگیرین که گرفتنش خیلی راحته. میای اینجا داخل بخش رنگ، فقط کافی رنگ تو لژندری کنی. میای اینجا داخل این بخشا میتونی سیزن تو عوض کنی و اگه بری داخل سال 2022 داخل بخش این سیزن و این بخش مکتون رو هی مدام پرش کنی، میتونی که اسولت نایف رو خیلی راحت رو ببینی که یه قرون پول بدی بگیری، که من اون موقع ها قدیم بازی میکردم گرفتمش و این به رسما بهترین نایف واسه اسنایپ دادن. خب تا اینجا اینا اوکی. ببین پرک میخوای برداری، بیشتر وقتا اسنایپ واسه این که چیز کنی برمیداری دیگه. اسنایپ واسه این که یه دوئلی بزنی روی از یکی کم کنی و اینا. ببین اگه میخوای اینطوری باشه اینو حتما بردارین، این پرکو حتما بردارین، چون که سرعتتون رو 5% افزایش میده و این پرک باعث میشه که سرعت جابجا کردن نایف و اسنایپتون خیلی زیادتر بشه. بعد و های آلرت، حالا این بگم به چه درد میخوره. وقتی که مثلا یه انمی پشتت باشه راحت میفهمی، یعنی پشت صفحه زرد میشه. وقتی هم که پشت صفحه زرد بشه و بفهمی که دشمن پشتته، یه اسلاید بک میدی و میتونی کار طرف رو بسازی و با استفاده از این پرک میتونی از این که فینیشر هم بشی جلوگیری کنی، خیلی جلوگیری کنی. یه چیز دیگه هم هست راجع به بخش ستینگ که میای اینجا یه کویک وپن سویچه. حالا کویک وپن سویچ چیکار میکنه؟ در واقع کار همین پرک رو میکنه. یعنی اگه این پرک رو با کویک وپن سویچ بود، فکر کنم چی بود، اونو اگه با هم دیگه بذاری خدا میشه سریع همین چیزو مقصد در میاره. خب حالا میریم سراغ اسنایپ ها. میریم از آخرین اسنایپ شروع میکنیم، اسنایپ لوکاس، یعنی سومین اسنایپ دیگه، یعنی همه لول پایین تره. این اتچمنتشه. حالا میریم داخل اینجا می تست میزنیم، بعد از اون میریم یه فری فور آل میزنیم که تستمون کامل بشه. خیلی خوب، بریم واسه تست لوکاس. ببین این اسنایپ نسبتا خوبه. خب ببین مثلا از اینجا به بالا، یعنی از سینه به بالا رو رسما وان شد، ولی یه مشکلی که داریم اینه که کلا نگاه از اینجا بیاد پایین دمیج. حالا سر این هم بخوایم تست کنیم، یه شات دو شات. حالا میگم با تام الان اینجا هم دو راشت شد، ریدم چطور پشما آقای الان نباید الان دمیج ببین بالاخره دمیج شد. ببین وقتی میزنی به ناحیه اینجا دیگه سر شکم و اینا، سر شکم که میزنی یهو دمیجش میزنی. ولی در کل اسنایپ خوبیه، خوب میتونه کارو جمع کنه، ولی یه وقتا میبینی داخل مواقع حساس یهو دمیج میده بدبخت. الان آره دیگه داخل اینجا که تستش کردیم، حالا بریم داخل یه مچ فری فور آل هم یه تستی بزنیم. یه دونه
البته نگفته نماند که این دست پر بات متاسفانه، یعنی آدم نیست که بخوایم اینو کامل و درست ثابت مثل اینکه آدم هست. اف فیارم گرفته دستش وقتی که بوز بابا آقا ببین الان اگه اسنایپر دیگه بود احتمال زیاد می‌مرد، یعنی وان شات می‌شد. اینم خوش ولی دمیجش کنه. این از ای بابا ای بابا اینم یا اول جو فکر کن طرف گردونه زده اون وقت اومده اسکین رایگان گذاشته. چه اوبیه وای خدا به من پولی حتی کن، به پول داره عقلی حتی. یا علی مدد از اینجا میاد. ای بابا ای بابا چقدر بد دارم میس میدم. برو دیگه روزغاله آفرسی. اینو میگیریم ببینم باشه کجایی پس خود زایه ذات لورلی. آقا کنم حاجی وال بنگ شد بعد وای آها پدلی بودو بریم. نمیخوایم دست به اولی ببازم. آها یکی دو تا کیل در واقع تمام. ببین طبق تستایی که الان انجام دادیم لوکاس اسنایپر خوبیه، ولی یهو همونطور که دیدین داخل مواقع خیلی حساسی رو میبینید و زیاد واسه دویلو اینا زیاد فکر نکنن خوب باشه، ولی از اسنایپی هست که بتونه کار در بیاره و اونقدر هم وحشتناک نیست. خوبه میشه باش بازی کرد. خب بریم سراغ اسنایپ دوم. اسنایپ دوم دیگه چه انتظاری داری داشت؟ DLHQ اینم از اتچمنت. یعنی ببین خدای این گان خدای. بریم حالا داخل ترینینگ مود هم یه تست بزنیم. نمیستیم ببین الان اگه دقت بکنیم اهد به بالا کلن وان شاته، سینه وان شاته، شکم هم وان شاته، برخلاف لوکاس که وقتی میزنی توی شکم در واقع دامه کنید. اینم اینجا دیگه وان شاته. خب سر اینو میگیریم. به بذار ببینم وال بنگ هم وان شات میکنه. نخورد در واقع بهش اصلا نخورد، چه برسه بخواد وان شات کنه. بله وال بنگ هم وان شات میکنه. حالا اینو رو اضافه کنم. همینطور که میبینید خیلی ایزی پیزی لیمس کویزی. ای گید با اومد الان این هم واقعا اسنایپ چیزیه. ببین داخل چیزاش نگاه میکنم، چیزی که تغییر کرده زده که لوکاس در واقع با اون اتچمنتی که شدم چیزش بالاتر رفته خیلی از این از DLHQ، ولی احساس کنم DLHQ خیلی نرمتر و خلاصه که خیلی سریعتری داره، آدم باش زودتر ارتباط برقرار میکنه. و اینم بگم وقتی میخوای با یه اسنایپی بازی کنی باید کلی باش ور بری باش بازی کنی ببینی قلق این لعنتی هست چطور. الله مثلا من خودم سر دیل یه مدت خیلی اذیت بودم چون من معمولا با پوشکا و چیز تندرا پلی میدادم و یهو سویچ کردم سر این، یه ذره چیز عجیب غریبی بود و خدا رو شکر الان با اینم خوب کار میکنم. بریم یه مچ فری فورال بزنیم که تست اینم کامل شه. خیلی خوب ریدم این دست پر آدومه. بابا شد نمیزنه. طرف اومد باتزنی کنه انتقام باتر رو گرفت. خودم باید بزنم. ببین باتزنی واسه بقیه حرامه واسه من حلاله.
ای خدا بزنه تو کمرت، چرا دمیج شد؟ بی پدر اسم با چیزم زا یا اول کرد. آها وای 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 آمو چی کنی آمو؟ شرف نگاه تو رو قرآن با کریم افتاده به جون همه. یا اول فصل این از این بک بده یا اول این جامپ اسکر میپره تو حلقه. یه خود این جامپ اسکر میپره در حلق آدم. ای به اومه چرا از هر دو نفر یه دونشون از این گوه میزن؟ بابا بیخیال چرا با اون گانه گوه دمیج بیشتر بهتر پلی میداد؟ آی اون سگ بیشرف با اون نیزه تو مخی سک بلا های قبید. یا دیدم پدر مادرت بیشرف کسافت. ای بیشرف نگاه اون چیزا میزن ریدیم تموم شد همون کسافت نیزه‌ای بود. ریدم با این زندگی. ولی بخوام چیز کنم اسنایپ خیلی خوبیه. ببین کلن اسنایپ زدم بین این همه آدم که این بیشرف داشت نیزه میزد، یکی دیگه داشت گان میکشید، اون یکی داشت شاتگان میزد. این عمل که اگه اسنایپ واقعا خیلی خوبه و اگه یه نفر با یه دونه اسنایپ بیفته به جونت رسما میتونی راه بزنی کتلتش کنی و ارتش خدایه. خدا کلا اسنایپ بشن خیلی خوبه. حالا بریم سراغ اتچمنت و اسنایپ سوم. خیلی خوب بریم اینجا داداشم. ببین یعنی بهتر از این اسنایپ پیدا کردی بگی بزن تو سر من. این خداه یعنی هرچی از قدرت این اسنایپ بگم کم گفتم. بریم ترین رو من بزنیم و یه تستش هم بزنیم. ویل خوب بریم اینم یه تست بزنیم. داریم بدبخت و معمول اونم به این شکم که وانشاته. ببین بهتر از دیله. اینجا رو هم وانشات میکنه. نگاه اینجا رو هم وانشات پراتون بریزه. هدش که وانشاته، اینجا هم وانشاته، اینجا هم وانشاته، اینجا هم وانشاته. هیچی میخواد. حالا یه ذره فقط رنجش کمه و یه خبر خوب واسه کسایی که دیل زیاد پلی میدن قراره تونروی چیز دیل که نه با تونرو زیاد پلی میدن. یه خبر خوبی که هست قراره میتیک تونرو بیاد. بابا و این یعنی تونرو قراره یه ذره فکر کنم باف بشه و همونطور هم که دیدیم والبنگ نسبتا خوبی داره. یه دوتا میزنی تمام. حالا یه چند تا هم بیاریم باتلی بیاد. اینجا میگیری ای با چرا من هرچی اسنوکی بهتر میشه دارم بدتر پلی میدم. خدا بزنه ده گورده باره. این هم از این انجامه تق خیلی خوب. یعنی این اسنایپ خداه. من خودم این مدت با این حال نمی کردم و میرفتم با کوشکا پلی میدادم. حالا هرچند کوشکا هم اسنایپ بدی نیست خوبه ولی در حدی نبود بذارمش بین این سته ها و زیاد کلا از اون خوشم نمی اومد. ولی خدا وکیلی خیلی یه مدت که باش بازی کردم واقعا دیدم اسنایپ واقعا خداییه، خیلی هم قوی قدرتمند و سر همین بود که دیگه سلام دایموندش کردم. یعنی ببین چقدر من با این گام فشار خوردم، زحمت کشیدم که تو چقدر مچ فری فورال من فشار میخوردم با این گان. ببین چقدر فشار وارد میشه واقعا دایموند کردن یه اسنایپ خیلی حرفه. خب این هم از این بریم یه مش فری فورال هم بزنیم و تمامش کنیم. یکی یه دونه او این
قرآن مجید آدم بیفته جلو. اوه صفت تو بودی منو زدی کسافت. انتقام علی، یه انتقام علی. واه چه میکنه سالار. اینم از این. یکی منو بیار پایین. من الان برم بالا دیگه نمیام پایین. کسافت کیلو. کسی اونجایه؟ سلام علیکم. وی این از این. اینه من از این. محبوب خوشگله من، یا ابوالفضل یا ابو موسی یا جزیره ابو موسی برام گذار. ببین یه بسته یه تمر بازی گشاد بازی. بابا خب بی شرف بمیر دیگه. صدا مرغ متمایل به خروس در میارم. چرا؟ اوکی بریم. بودیم یا ابوالفضل. عقب مونده. ای آب کنی که عقب مونده بودو. خاک بر سر عقب مونده هم کنن. میسل رو زد. همون میسل رو بکنم تو کونه. ها؟ What the fuck؟ این چه باگی بود؟ 21 کلا کجا آوردی مادر؟ تا کلیکی داخل فیر فولو میشه گرفت. چی؟ ببین اشکال نداره ولی خودتون دیدین دیگه، در مقابل کسی که اسنایپ داره شخو عمل میکنه تک به 5 هم که دیدین همشون رو زدیم. این بنده خدا هم که انقدر زدم دیگه خدا زدش انگار ولش کن. و خودتون هم دیدین دیگه، خدای اسنایپ خیلی قویه در مقابل اسنایپ های دیگه، خیلی بهتره واقعا. و در مقابل اسنایپ های دیگه بقیه هیچ شانسی در مقابلش ندارن، حتی دیلشکی. خیلی خوب، با آخر ویدیو رسیدیم. همه چیزها رو بهتون گفتم، نکات مهمو بهتون گفتم دیگه، اتچمنت ها و اینا رو هم که بهتون گفتم. حالا که تا اینجا اومدین دیدین، یه لایک و یه ساب هم بزن، یه عشق من دیدمتم. و آره دیگه، تا ویدیو بعدی خداحافظ.